عزیزان، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. میخوایم توی این پست با هم این بند تونستی خوشگل رو ببافیم که شما میتونید برای کیف هاتون استفاده کنید و حتی از پترنش برای بافت کمربند هم استفاده کنید و ببافید. لوازمی که ما نیاز داریم برای بند کیف احتیاج داریم به مدبر، 2 مدبر و نخ رافیا. اگر هم بخوایم برای کمربند ببافیم فقط احتیاج داریم به نخ و قلاب شماره 3.5 یا 4. برای بافت این بند زیبا ما احتیاج داریم به یک مدبر که قسمت بالاش بازتر باشه، بزرگتر باشه، راحت بتونیم روش بافت بزنیم. قلاب رو وارد این قسمت از مدبر میکنیم، نخ رو جلوی قلابمون گیر میدیم و از داخل این حلقه مدبر رد میکنیم. خب شروع میکنیم اینجا 7 پایه روی حلقه سر میندازیم. این نخ رو به این حالت نگه دارین و همزمان با پایه هایی که دارین روی حلقه سر میندازیم ببافید. این اولین پایه ما هست ولی جزو اون 7 پایه حساب نمیشه. ما فقط با این پایه نخ رو آوردیم روی مدبر. خب پس کاری به این نداریم. جدا از این شروع میکنیم حالا 7 پایه روی حلقه سر میندازیم. این 1 2 ببینید این نخ اضافه رو نگه داریم و ببافیم. 3 4 5 6 و 7. خب با دست اینا رو مرتب کنید، بشمارین که 7 بشه. 1 2 3 4 5 6 و 7. این گفتیم جزو بافت حساب نمیشه. حالا کار رو میچرخونم به این صورت. خب ببینید این اولین پایه ما هست، میارمش روی قلاب، نمیبافم. 1 2 ببینید قلاب رو زیر گندمیا میبریم، نخ رو میاریم روی قلاب، نمیبافیم. 3 4 5 6 و این هم 7میه. ببینید حتما زیر 2 گندمیا باید بره قلابتون. خب حالا اینجا میام دقت کنید، ببینید 2 4 6 8 نخ روی قلاب داریم. 2 اول رو میام یکی میکنم. حالا نخ رو از داخل این رد میکنم. خب اینجا رو دقت کنید. حالا دوباره نخ رو از داخل این و 4 بعدی رد میکنم، 4 خونه بعدی. 1 2 3 4، یکی هم که روی قلاب هست 5 این 1 و این هم 4 بعدی. الان 3 نخ روی قلاب هست که 2 یکی میکنم. این 2 اول، این 2 دوم. خب به این صورت میشه. حالا میخوام از این طرف شروع به بافت کنم. برای این قسمت اولی رو نمی بافم. این خونه دوم هست، میارمش روی قلاب. اینجا یه فضای خالی ما از اینجا میبینیم. خب قلاب رو وارد این فضا میکنیم، نخ رو از اینجا در میاریم، اینم میاریم روی قلاب. حالا این 4 نخی که از اینجا میبینیم، قلاب رو میبریم زیر این 4 نخ اصلی رو از زیر این 4 هم رد میکنیم، یک کمی نخ رو میکشیم که کشش نخ با این نخایی که روی قلاب هست یکی بشه. حالا باید یه دونه پایه از اینجا ببافیم. برای این قسمت اول نخ رو دور قلاب میندازین، با دستتون نگه دارین. حالا قلاب رو وارد این فضا کنین، این رو هم بیارین، نخ رو از اینجا رد کنید. حالا پایه بعدی یعنی اینجا و آخرین پایه رو دقت کنید 2 گندمیا رو بگیرید، گندمی رو و گندمی زیر، چون قسمت کناره بند هست به این حالت ببافین که صاف در بیاد. حالا نخ رو از اینجا از زیر این هم رد کنید. الان ببینید 2 4 6 دوباره 8 نخ روی قلاب داریم. 2 اول رو یکی میکنم، نخ رو از داخل این خونه رد میکنم، دوباره نخ از داخل این خونه و 4 بعدی رد میشه، این اولی، این هم 4 یعنی در مجموع میشه 5 3 باقی مونده. 2 اینا رو یکی میکنم، این 1 این هم 2. خب دوباره مثل رج قبلی که از این طرف شروع به بافت میکردیم کار رو تکرار میکنیم. اولی رو رها میکنیم، این دومی هست.
نخ رو از اینجا رد میکنم، یه فضای خالی ما اینجا میبینیم. قلاب رو وارد این فضا میکنیم، یه رشته نخ از اینجا در میاریم، 4 تا نخ از اینجا میبینیم، 1 2 3 4. قلاب رو زیر این 4 تا میبریم، نخ اصلی رو از اینجا رد میکنیم، یه ذره نخ رو بکشین. حالا نخ رو دور قلاب بندازین، بیاین اینجا یه فضای خالی که دارین قلاب رو وارد این فضا کنین، این یه رشته نخ و در نهایت آخری رو گفتم حتما 2 تا گندمی ها رو بگیرید، گندمی رو و گندمی زیر. حالا نخ رو از اینجا رد کنید، دوباره 2 تای اول رو میبافین، بعد نخ از داخل اولین پایه رد میشه، دوباره نخ از داخل اولین و 4 تای بعدی به صورت همزمان رد میشه. 3 تا باقی مونده، 2 تا اینا رو یکی میکنیم. میبینید مدل به این صورت میشه. این چند رشت که بافته بشه خودش رو کامل نشون میده. حالا این بند رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست ببافید. خب بعد از اینکه بند رو به اندازه دلخواه بافتیم، حالا این قسمت رو باید طوری ببافیم که مثل شروع کار مدبر روی بافت همزمان بافته بشه. ببینید ما اینجا این پایه رو میبافتیم، رچه‌های قبل اینجا میبافتیم، از این قسمت این 4 تا و ادامه بافت. حالا اینجا میام همزمان مدبرم رو روی کارم قرار میدم، مدل رو نمیبافم، به اندازه‌ای که میتونم اینجا پایه کوتاه ببافم میبافم. خب شروع کار چون روی مدبر ما بافتیم 7 پایه بافتیم، اینجا چون دیگه مدل رو بافتیم بعد بخوایم بیایم کار رو جمع کنیم یه ذره سخت میشه. پس حالا لازم نیست حتما اون 7 پایه رو دوباره روی این قسمت داشته باشیم، 5 تا یا 4 تا هم بشه کفایت میکنه. ببینید همزمان حلقه رو نگه دارین، نخ رو از اینجا در بیاریم و ببافیم. این 1 این 2 این 3 این 4 و این هم آخری 5 تا. من 5 تا بافتم. ببینید این هم مدبر که بافت روش سر انداخته شده. خب حالا اینجا میتونید نختون رو قیچی کنید از سمت زیر بافت، از این قسمت ها این رو رد کنید، بعد اضافهش رو کلا قیچی کنید. بعد حتما این کار اتو هم میخواد، از سمت زیر یعنی به این حالت بافتتون رو این قسمت ها رو اتو میزنید که کاملا صاف بشه، بعد این رو روی کیفتون وصل کنید. اگر بخواید از این پترن به عنوان کمربند استفاده کنید، ببینید برای شروع کار یه گره خفت. خب ها شروع کنید 7 تا پایه ببافید، 1 2 3 4 5 6 و 7. این 7 تا رو میارین روی قلاب، 1 2 3 4 5 6 و این هم اولین پایه یا همون گره خفتمون بوده. خب مثل پترنی که روی مدبر سر انداختیم و بافتیم. 2 تای اول رو یکی میکنم، نخ رو از داخل اولی رد میکنم. حالا نخ از داخل اولی و 4 تای بعدی به صورت همزمان رد میشه. 3 تای آخری که موند 2 تا یکی میکنم، 1 و 2. اولی رها میشه، دومی رو میارم روی قلاب، یه دونه از این فضا میبافم. ببینید یه فضای خالی اینجا هست. این 2 تا، بعد این 4 تا رو میارم روی قلاب، یک نخ رو دور قلاب میندازم، از این فضای خالی که اینجا هست یک پایه از اینجا در میارم، بعد این خونه و 2 تا گندمی آخر، دوباره 2 تای اول رو یکی میکنم، نخ از داخل این خونه رد میشه، بعد از 5 تای بعدی 3 تای آخر که رسیدم 2 تا یکی میکنم کار رو، یعنی دقیق همون پترنی هستش که روی مدبر سر انداختیم. حالا این رو به صورت بافت آزاد
یعنی از شروع کار که زنجیره داشتیم بهتون آموزش دادم. این پترن رو برای کمربند هم به همین صورت میتونید استفاده کنید.